I don't understand. Can you repeat please? متوجه نشدم. میشه دوباره توضیح بدی؟ توی مکالمات روزمره انگلیسی از این عبارتهای طولانی استفاده نمی‌کنن و به جاش خیلی کوتاه و سریع میپرسن. با هم همراه باش تا این عبارتهای خیلی مختصر رو بهت بگم. اولیش sorry ببخشید. اینو باید به اون تونش دقت بکنید که حالت سوالی داشته باشه. ما توی فارسی هم داریم sorry ببخشید، یعنی که دوباره بگو. Sorry. دومیش excuse me ببخشید، یعنی که دوباره بگو. Excuse me? سومیش pardon بازم یعنی ببخشید چی گفتی با حالت سوالی. Pardon? چهارمیش I beg your pardon متوجه نشدم که شما چی گفتید. I beg your pardon. پنجمی What was that چی گفتی. What was that. What was that? ششمی What did you say چی گفتی. What did you say. What did you say? خب این هم 6 تا عبارت که میتونید استفاده بکنید. به جای I don't understand can you repeat please به جای این میتونید استفاده بکنید.